Let's remember. Let's remember. Let's remember. Let's یعنی بیا یک کاری رو با هم انجام بدیم و remember یعنی به یاد آوردن، به خاطر آوردن، یعنی بیا به خاطر بیاریم، بیا یادآوری کنیم برای خودمون. Listen, point and say. Listen, point and say. Listen یعنی گوش کن، point یعنی اشاره کن، and یعنی و say یعنی بگو. There are two cats. There are two cats. There are یعنی وجود دارند یا هستند. Two یعنی دو و cats یعنی گربه ها. There یعنی آنها هستند، کوتاه شده they are هستش. are یعنی هستند، they یعنی آنها. They're in the tree. اونها هستند داخل درخت یا توی درخت. این یعنی داخل و tree یعنی درخت. این گربه ها رو میگم. There are two cats. They're in the tree. میخوام بگم من دوست دارم، میگم I like. like یعنی دوست داشتن. I like یعنی من دوست دارم. I like pizza. من دوست دارم پیتزا. میخوام بگم من میخوام، میگم I want. I want یعنی خواستن. I want chicken. من میخوام مرغ. I have یعنی من دارم. I have 3 balls. I have یعنی من دارم. 3 یعنی عدد 3 و balls یعنی توپ ها. balls یعنی توپ ها. I have 3 balls. 1, 2, 3. I can یعنی من میتوانم. I can fly a kite. من میتونم بادبادک بازی کنم. بادبادک بازی میشه fly a kite. fly به معنای پرواز و kite یعنی بادبادک. I can fly a kite. Where is a kite? این یه بادبادک. This is a flower. This is a flower. این هست یک گل. گفتیم this به معنای این برای مفرد استفاده میشه و اشاره به نزدیک. حالا اگه چند تا از یه چیز داشته باشیم و بخوایم بگیم اینها، میگیم these are. These are یعنی اینها هستند. These are flowers. اینها هستند گلها. These are flowers too. اینها هم گل هستند. to یعنی همچنین. Here you are. بفرمایید. Here you are چی میشد؟ شد بفرمایید. Thank you. Thank you یعنی ممنون. You're welcome. You're welcome یعنی خواهش میکنم. Unit 1 یعنی درس 1. At school. At school. At school یعنی در مدرسه. Let's talk. بیا صحبت کنیم. talk یعنی صحبت کردن.
Part A. Listen and say. Listen یعنی گوش کن. And یعنی و say یعنی بگو. Hi Scott. Hi Scott. سلام اسکات. How are you? How are you? یعنی حالت چطوره؟ How are you؟ یعنی حالت چطوره؟ I'm okay. Thanks. I'm okay. Thanks. یعنی خوبم. ممنون. I'm okay. پس یاد گرفتیم که I'm fine و I'm okay یعنی من خوبم. و دو جور میتونیم بگیم ممنون. هم میتونیم بگیم thanks. هم میتونیم بگیم thank you. Thank you. ازش پرسیده حالت چطوره؟ گفته خوبم ممنون. حالا میپرسه تو چطور؟ تو خوبی؟ How about you? How about you? یعنی تو چطور؟ هم what about you داریم هم how about you. هر دوتا یعنی تو چطور. Pretty good. Pretty good. Pretty good یعنی خیلی خوب. خیلی خوب. چون pretty قبل از صفت اومده معنی خیلی میده. معنی very میده. اما به تنهایی یعنی زیبا. Goodbye Scott. Goodbye Scott. Goodbye یعنی خدا حافظ. خدا نگهدار. خدا حافظ اسکات. See you later. See you later. See یعنی دیدن. You یعنی تو یا شما. و later یعنی بعدن. See you later یعنی بعدن میبینمت یا بعدن میبینمتون. See you later. توی کادر دوباره تکرار همینه. How about you? تو چطور؟ I'm okay. Pretty good. پس وقتی یکی از همون میپرسه How are you? یا میتونیم بگیم I'm okay یا میتونیم بگیم I'm fine و یا میتونیم بگیم pretty good. همش یعنی خوبم. خیلی خوبم. Goodbye. Goodbye یعنی خداحافظ. وقتی که به اون میگه goodbye هم میتونیم جواب بدیم goodbye هم میتونیم بگیم see you later. بعدن میبینمت. See you later. توی کادر آبی هم نوشته I am یعنی من هستم. کوتاه شدهش میشه I'm. I am میشه I'm. خب بریم ویدیوی این بخش رو ببینیم. Watch the video. Scott! Scott! Hi, Scott. Oh, hello, Kate. How are you? I'm okay. Thanks. How about you? Pretty good. How about you? How are you? Let's play. Okay. Look, there's Scott. Scott, let's play. Sorry, I can't. Oh, okay. Goodbye, Scott. See you later, alligator. Part C. Listen and sing یعنی گوش بده و آواز بخون. sing یعنی آواز خوندن. The hello and goodbye song یعنی آهنگ سلام و خداحافظی. song یعنی آهنگ آواز. hello یعنی سلام و goodbye یعنی خداحافظ. Hi Scott, how are you? سلام اسکات، حالت چطوره؟ I'm fine, thank you. خوبم، ممنون. بعد دوباره اسمشون عوض میکنه. Hi Jenny, how are you? Pretty good, thank you. خیلی خوبم، ممنون. Hi Andy,
How are you? Okay, thank you. Hi, Kate. How are you? I'm fine. حالا میخواد باشون خداحافظی کنه. Goodbye, Scott. See you later, alligator. Goodbye, Jenny. See you later, alligator. alligator فقط برای اینه که ریتم داشته باشه این جملمون و بگنم معنی خاصی نداره و معنی تمساح میده alligator و برای دوستا استفاده میشه. به جای see you later میگن see you later alligator. یه جنبه شوخی و طنز داره. Goodbye, Andy. See you later. See you later. See you later, alligator. Goodbye, Kate. Part D. Say and act. Say hello and goodbye. یعنی بگو سلام و خدا نگهدار. مثل مکالمه اول کتاب این رو هم کامل میکنید. Hi Andy, how are you? I'm okay. How about you? Pretty good. Goodbye, Leah. See you later. See you later یعنی بعداً میبینمت. Let's learn. بیایید بیاموزیم. Learn the words. لغات را بیاموزید یا یاد بگیرید. Learn یعنی یاد گرفتن. Words یعنی لغات. A picture. A picture یعنی یک تصویر، یک عکس. A window. A window یعنی یک پنجره. window یعنی پنجره. A pencil sharpener. A pencil sharpener یعنی تراش. A workbook. A workbook یعنی کتاب کار، کتاب تمرین. A paper clip. A paper clip یعنی گیره کاغذ یا گیره دفتر. A clock. A clock یعنی ساعت دیواری. A door. A door یعنی یک در. A calendar. A calendar. calendar یعنی تقویم. Part B. Ask and answer یعنی بپرسید و پاسخ دهید. Ask and answer. ask یعنی پرسیدن و answer یعنی پاسخ دادن. خب بریم گرامر این بخش رو یاد بگیریم. این میشه this. This و آن میشه that. That. This برای اشاره به نزدیک استفاده میشه و that برای اشاره به دور و هر دوتاشون مفرد هستن یعنی برای یه دونه وسیله استفاده میشن. حالا اگه بخوایم بپرسیم این چیه، گفتیم چه چیزی هست، توی انگلیسی میشه what's. What's یعنی چه چیزی هست. چه چیزی هست این یا این چیه، میگیم what's this. What's this. حالا میخوام بگم اون چیه یا آن چیست، میگم what's that. What's that. جواب هر دوتاشون it's a یا it's an هستش. مثلا میخوام بگم که این یک تصویره، میگم it's a picture. It's a picture. یا مثلا میخوام بگم که این یک تراش هستش، میگم it's a pencil
sharpener. It's a pencil sharpener. حالا پارت بی رو نگاه کنید. گفته what's this. What's this یعنی این چیه؟ It's a picture. It's a picture. این یک عکس هستش. این یک نقاشیه. یک تصویره. حالا میخواد بگه اون چیه؟ میگه what's that. What's that یعنی اون چیه؟ It's a window. It's a window. پس that برای اشاره به دور هستش و this برای اشاره به نزدیک. مثلا اینجا یه ساعت میبینی و از ما دوره. میخوام بگم اون چیه؟ میگم what's that. What's that اون چیه؟ It's a clock. It's a clock. It's a clock. این یک ساعته. It's a clock. کادر زن رو نگاه کنید. نوشته what's this. این چیه؟ It's a picture. It's a picture. اون هست یک تصویر. حالا گفته what's that. اون چیه؟ It's a window. It's a window. و توی کادر آبی گفته it is. اگه بخوایم کوتاهش کنیم میگیم it's. و اگه what is رو بخوایم کوتاه کنیم میگیم what's. پس it is میشه it's و what is میشه what's. خب به اینجا نگاه کنید. گفته this is a picture. This is a picture یعنی این هست یک تصویر. این هست یک عکس. حالا میخوام سوالی کنم. بگیم واقعا آیا این یک تصویره؟ میام جای فعل و فاعل رو با هم عوض میکنم. یعنی به جای this is میگم is this. آیا هست اون a picture یک تصویر؟ Is this a picture? Is this a picture? یا میگم بله yes. آن هست yes it is. Yes it is. یا میگم نه no. No it is not. آن نیست. پس it is یعنی آن هست. It is not یعنی آن نیست. و میتونم خلاصه کنم it is not و بگم it isn't. It isn't یعنی نه آن نیست. No it isn't. نه آن نیست. و yes it is یعنی بله آن هست. حالا به پارت سی نگاه کنید. ask and answer بپرسید و پاسخ دهید. گفته اشاره به نزدیک میشه this یعنی این و اشاره به دور میشه that یعنی آن. مثلا میخوایم ببینیم این چیه. What's this؟ این چیه؟ It's a calendar. It's a calendar. حالا من مطمئن نیستم این واقعا تقویم باشه. میگم که آیا این یک تقویمه؟ به جای this is a calendar میگم جای این دوتا رو عوض میکنم. میگم is this a calendar؟ مثل کادر زرد. Is this a calendar؟ آیا این یک تقویمه؟ میخوام بگم بله آن هست. میگم yes it is. Yes it is. میخوام بگم نه اون نیست. میگم no it isn't. It isn't.
کادر آبی رو نگاه کنید. گفته is not میتونه کوتاه بشه isn't. و حالا اینجا این یه تصویره. میخوام بگم آیا این یک تصویره؟ ولی خب این دوره. پس میگم آیا آن یک تصویره؟ میگم is that a picture? Is that a picture? آیا اون یک تصویره؟ میخوام بگم بله اون هست. میگم yes it is. یا میخوام بگم نه اون نیست. میگم no it isn't. پس اگه به همون نزدیک باشه چیزی از this استفاده میکنیم یعنی این، و اگه چیزی از همون دور باشه میگیم that. و اینا هر دوتا برای مفرد هستند. Part D. Watch, point and chant. Watch, point and chant. Watch یعنی تماشا کن. Point یعنی اشاره کن. And یعنی و. Chant یعنی آواز بخون. What's this? این چیه؟ What's that? اون چیه؟ What's this? What's that? It's a spider. That's a cat. Spider یعنی عنکبوت. Cat یعنی گربه. میگه این یک عنکبوته، اون یک گربه است. This is a spider. That's a cat. What's this? What's that? This is a baseball. That's a bat. توپ بیسبال هستش. میگیم This is a baseball. That's a bat. این چوب بیسبال هستش و این هم توپش هست. This is یعنی این هست. A baseball یعنی توپ بیسبال. That's آن هست. A bat یک چوب بیسبال. This is a spider. That's a cat. This is a baseball. That's a bat. What's this? What's that? This is a spider. That's a cat. What's this? What's that? This is a baseball. That's a bat. This is a spider. That's a cat. This is a baseball. That's a bat. Let's learn more. بیایید بیشتر یاد بگیریم. Let's learn more. More یعنی بیشتر. Learn the words. لغات را بیاموزید. Learn the words. Paper clips. Paper clips. Paper clips میشه گیره های کاغذ. Pictures. Pictures یعنی تصاویر، عکس ها، نقاشی ها. Clocks. Clocks یعنی ساعت ها. Workbooks. Workbooks یعنی کتاب های کار، کتاب های تمرین. اگه دقت کنین جمع تمام کلماتیه که یاد گرفتیم. Calendars. Calendars یعنی تقویم ها. Pencil sharpeners. Pencil sharpeners یعنی تراش ها. Windows. Windows یعنی پنجره ها. Doors. Doors یعنی درها. Part B. Ask and answer. بپرسید و پاسخ دهید. خب بریم گرامر این بخش رو یاد بگیریم.
this و that رو خوندیم که مفرد هستن و به معنای این و آن هستن. حالا اگه از یه چیزی بیشتر از یه دونه داشته باشیم باید بگیم اینها و آنها، یعنی باید از these و those استفاده کنیم. these، those، یعنی اینها، آنها. و what is میگفتیم what's this یا what's that که کوتاه شده what is هستش، یعنی چه چیزی هست. حالا ما بیشتر از یه دونه داریم، پس باید بگیم چه چیزی هستند. میگیم what are. گفتیم are به معنی هستند هستش. What are these؟ اینها چی هستند؟ What are these؟ حالا میخوام بگم اونها چی هستن. میگم What are those؟ What are those؟ آنها چی هستن؟ جواب میدم آنها هستند. آنها چی میشد؟ میشد they. They یعنی آنها. آنها هستند. They are. هستند رو یاد گرفتیم که میشه are. They are pictures. They are pictures. به صورت جمع میاد. حالا میخوام بگم مثلا اونها گیره های کاغذن. میگم they are paper clips. They are paper clips. They are paper clips. یعنی اونها هستن گیره های کاغذ. حواستون به اس و ای اس کلمات باشه که نشونه جمع هستش و دیگه قبلش ای نمیگیره. هر جا که ایز داشته باشیم بعدش ای میاد توی جواب، چون میخوایم بگیم یه دونه از چیزی داریم. خب با توجه به گرامری که یاد گرفتیم بخش بی رو نگاه کنید. What are these؟ اینها چه چیزی هستند؟ They آنها هستند. Paper clips گیره های کاغذ. حالا میخوایم بگیم اونها چی هن؟ میگیم What are those؟ What are those؟ آنها چی هستند؟ They آنها هستند. Pictures Pictures حواستون به اس و اس آخر کلمات باشه که نشونه جمع هستش. خب اینو بعد تا شماره 6 حل کنید. بعد بپرسین What are these؟ What are those؟ اینها چی هستند؟ آنها چی هستند؟ فایل صوتی رو حتما گوش بدین. کادر ضرب رو نگاه کنید. What are these؟ اینها چی هستند؟ They آنها هستند. کوتاه شده they are هستش. Their paper clips paper clips. به جای paper clips و pictures میتونین هر حرف دیگه رو بذارین. مثلا what are those؟ آنها چی هستند؟ Their pictures their pictures. میتونیم به جای pictures بگیم مثلا workbooks. میگیم their workbooks their workbooks. خب کادرابی رو نگاه کنید. گفته they are، کوتاهش میکنیم میشه their their. Part C play a game ask your partner. میگه بازی کنید و از هم کلاسیتون هم گروهیتون بپرسین. خب پارت سی هم درست مثل بخش قبل اینجوریه که برای اینکه سوالی کنیم جای فعل و فاعل رو عوض میکنیم. یعنی اونجا داشتیم this is a door، جاشو عوض میکردیم میگفتیم is this a door؟ آیا این یک دره؟ حالا برای جمعش هم همین کار رو میکنیم. جمله‌مون بوده
those are doors. آنها هستند درها. حالا میام سوالیش میکنم، جای این دوتا رو با هم عوض میکنم. میگم are those doors. Are those doors. آیا اونها هستند درها؟ Yes. بله. No. خیر. میخوام بگم بله آنها هستند، میگم yes they are. آنها هستند. یا میخوام بگم نه اونها نیستن، میگیم no they aren't. they aren't که کوتاه شده are not هستش. aren't are not. اینو شروع میکنید به پرسش و پاسخ. میپرسین what are these. what are these. اینها چی هستند؟ میگین they're paper clips. they're paper clips. حالا اینها دورن، میگیم what are those. what are those یعنی اونها چی هستند؟ میگیم they're doors. they're doors. و بعد سوال میپرسین آیا اینها گیره های کاغذ هستند؟ میگین are these paper clips. آیا اینها هستند گیره های کاغذ؟ yes they are. no they aren't. برای دور دوباره میپرسید are those. آنها آیا هستند آنها؟ are those doors. آیا اونها درها هستند؟ برای بله yes they are. بله آنها هستند. میخوایم بگیم خیر، میگیم no they aren't یا no they are not. تا اینجایی که نوشته end یعنی پایان باید بپرسید. یه بار بپرسید what are these. what are those. و دفعه بعد بپرسید are these. are those و با yes or no جواب بدیم. Part D. Listen and do. بخش D. گوش بده و انجام بده. Number 1. Point to the clock. Point to the clock. Point to یعنی اشاره کن به. The clock یعنی اون ساعت. Point to the clock. اشاره کن به اون ساعت. Number 2. Touch the picture. Touch the picture یعنی لمس کن اون تصویر رو یا دست بزن به اون تصویر. touch یعنی لمس کردن، دست زدن. Write your name یعنی بنویس اسمت رو. write یعنی نوشتن. W اول خونده نمیشه. Number 4. Sharpen your pencil. Sharpen your pencil. یاد گرفتیم که تراش میشه pencil sharpener. pencil sharpener. حالا خود فعل تراش کردن میشه sharpen. Sharpen your pencil یعنی مدادت رو تراش کن. تراش کردن میشه sharpen. Let's read. بیایید بخوانیم. Part A. Listen, point and say. یعنی گوش کن، اشاره کن و بگو. Letter M. It sounds like M. صدای م میده. اسمش M. صداش م. مثل mop. mop یعنی تی. map. map یعنی نقشه. mug. mug یعنی لیوان سرامیکی. Letter N sounds like N. اسمش N. صداش N. مثل notebook. notebook یعنی دفتر. 9. 9 یعنی عدد 9. not. not یعنی گردو. Part B. Listen, point and chant. یعنی گوش بده، اشاره کن و به همراه اون آواز بخون.
hop on the mob. hop on یعنی بپر روی. hop یعنی پریدن. hop on the mob بپر روی طی. not the broom نه روی جارو. broom یعنی جاروی دست بلند. این جارومونه broom هستش. و این ماپ هستش. I need the name من نیاز دارم اسم اون رو. I need یعنی من نیاز دارم، من احتیاج دارم. Of the man in the moon من نیاز دارم به اسم اون مرد در ماه. In the moon moon یعنی ماه و من یعنی مرد. name میشه نام، اسم. گفتیم what's your name اسم چیه؟ Part C listen and read along یعنی گوش بده و به همراه اون بخون. read along. The moon map the moon map map یعنی نقشه خوندیم و moon یعنی ماه یعنی نقشه ماه. Number 1 hop on a mob بپر روی طی. Let's go to the moon بیا بریم به ماه. Let's go یعنی بیا بریم. Let's go to the moon بریم به ماه. There's a map وجود داره یا هست یک نقشه. Okay باشه. Number 2 What's that اون چیه؟ that اشاره به دور بود یعنی آن. It's the moon It's the moon یعنی اون هست یک ماه یا اون هست ماه. Number 3 Are those nuts آیا اونها گردو هستند؟ Are those هستند آنها nuts یعنی گردوها. Yes they are بله اونها هستند. There are وجود دارند یا هستند 9 nuts 9 تا گردو on the moon روی ماه. on the moon یعنی روی ماه. What are these اینها چی هستند؟ What are these یعنی اینها چی هستند؟ They're moon mugs They're moon mugs اونها هستند لیوانهای به شکل ماه. moon mugs یعنی لیوانهای سرامیکی به شکل ماه.